با سلام و درود. تو این درس میخوام یه مکالمه دیگر رو از سایت دولینگو با هم دیگه داشته باشیم. این قسمت اسمش هستش او موزه، یعنی در موزه. کلمه موزه همون کلمه هستی که تو فرانسه استفاده میشه و در موقع ما از زبان فرانسه وارد فارسی کردیم. Marine est au musée avec son grand-père. C'est très intéressant. Il y a des photos historiques. Marine est au musée. Marine تو موزه است avec son grand-père. grand-père یعنی پدر بزرگ. یه درس کامل دارم که راجع به روابط خانوادگی پدر چی میشه، پسر چی میشه، پدر بزرگ چی میشه، اینو بهش مراجعه بکنید. همه این موارد برای شما توضیح دادم. C'est très intéressant یعنی خیلی interesting، خیلی جالبه. Il y a des photos historiques. فوتو یعنی عکس، هیستوریک یعنی تاریخی. ایلیا یعنی وجود داره. د فوتو بخاطر این جمع هستش میگه ایلیا د فوتو، در واقع بوده د ل فوتو. خب عکسای هیستوریک وجود داره. There are photos from the past in the museum. آره، آیا عکسایی از گذشته در تو موزه است؟ بله، that's true. Oui, c'est Montréal. Il n'y a pas de voiture. Oui, c'est Montréal. ببینید این تلفظش مونرئال هستش. ت خونده نمیشه. در صورتی تو انگلیسی یا تو فارسی مثلا ما میگیم مونترال، یه شهر توی کاناداست. در صورتی مونرئال، نه تو دماغی، ت خونده نمیشه، مونرئال. سه هم استفاده کردیم چون داریم اشاره میکنیم به شهری، میگیم آره این مونتراله. Il n'y a pas de voiture یعنی هیچ ماشینی وجود نداره. ایلیا یعنی وجود داره، مثل اینجا ایلیا. و ببینید از دو و بعدش هم اسم تعریف، یعنی مثل لو و لا استفاده میکنه. دو لا فوتو، د فوتو. ولی وقتی منفی میشه دیگه اون اسم تعریف معین ارتیکلمون برداشته میشه. با اینکه جمعه نمیشه ایلیا پد د واتور، میشه ایلیا پد د واتور. نگاه کنید، دقت کنید. د فوتو چون مثبت جمله، وقتی جمله منفی شد میشه د واتور. هر دو نگاه کنید جمع مؤنث هم از فوتو واتور، هر دو جمع مؤنثه، ولی به این دقت بکنید. اینا تو درسایی که تو فرانسه بهتون دادم همه اینا هست. What does Marine notice about the picture؟ یعنی مارین چه چیزی رو متوجه شده راجع به تصویر؟ اینه که the cars are all new, there are no cars. و there is با ایلیا تو فرانسه میگیم، یعنی ماشین تو خیابون نیست. Regarde, une photo des étudiants de médecine. regarde یعنی نگاه کن، فعل امر هستش. این فوتو یه عکس des étudiants، در واقع بوده de les étudiants که شده des عکس دانش آموزا یا دانشجویان de médecine، دانشجویان پزشکی، عکس دانشجویان پزشکی. اوکی، این دو برای ربطه، مثل آف تو انگلیسیه. عکس دانشجویان پزشکی، در نتیجه از دو استفاده میکنیم که تخطیطیف هستش. بعد میگه کدوم کلمه معنی نگاه کن با گرد به معنی نگاه کن. Oui, c'est l'université de Montréal. Il y a une femme sur la photo. Juste une femme. Le grand-père de Marine regarde la photo, en silence. Papy? Elle est très jolie. Oui, آره. c'est l'université de Montréal. این دانشگاه مونترال هستش. ایلیا گفتیم اینو وجود داره. There is une femme sur la photo. sur یعنی روی، در عکس یک خانم وجود داره. juste une femme. juste یعنی فقط، یا seulement همینطور معنی فقط یه خانم، یه زن. le grand-père de Marine، de برای ارتباط ما داریم از این استفاده میگیم پدر بزرگ مارین. regarde نگاه میکنه، la photo نگاه میکنه به فوتو. اینم دقت بکنید regarde la photo،
اینجا دیگه نداریم. تو فارسی میگیم به فلان چیز نگاه میکنیم، در صورتی اینجا از دیگه حرف اضافه استفاده نمیکنه. regarde la photo یعنی نگاه میکنه به عکس. en silence. silence یعنی سکوت. en silence یعنی در سکوت. در سکوت به عکس نگاه میکنه. پپی. پپی یعنی پدر بزرگ. بچه ها به پدر بزرگشون میگن پپی، به باباشون میگن پپا یا پاپا. اینم توی یه درس به طور جداگانه روابط خانوادگی رو براتون توضیح دادم، به اون مراجعه بکنید. Elle est très jolie یعنی اون خانم، très خیلی، jolie یعنی زیباست، خیلی زیباست. Marine's grandfather thinks یعنی پدر بزرگ مرین فکر میکنه the woman in the photo is very pretty. خانم توی عکس خیلی خوشگله. پس نگاه کنید این آپوستروف استی که اینجا هست که تو انگلیسی تو فرانسه به این صورت میگیم با de le grand-père de Marine یعنی Marine's grandfather. اوکی، پس آپوستروف اس رو اینجوری توی فرانسه بیان میکنیم. Oui, très joli. C'est ma grand-mère. Ah oui? J'ai une famille très intéressante. Oui, très joli یعنی بله خیلی خوشگله. C'est ma grand-mère این مادر بزرگ منه، یعنی در واقع عکس مادر بزرگ همین پدر بزرگ این خانومه. ah oui, ah oui اینطوری وقتی میخواین از یه چیزی رو میخواین بگین واقعا اینطوریه، جدی. یکی از چیزایی که تو محاوره خیلی استفاده میشه، فرانسوی‌ها خیلی استفاده میکنن، اینه این اصطلاح ah oui. یا مثلا تو فارسی میگیم آره j'ai une famille très intéressante من یه خانواده خیلی جالب دارم. اوکی، intéressante فامیل مؤنثه و intéressante شده، intéressant نشده. What happened in the story? Marine saw a photo of her grandmother at the museum. Marine's grandfather saw a photo of his grandmother at the museum. یعنی پدر بزرگ مرین عکس مادر بزرگش رو دیده. این درسته. خب این کلمات ما هم دیگه جفت بکنیم. de voiture یعنی cars. grandfather میشه grand-père یعنی پدر بزرگ. in the photo تو عکس. فامیل میشه فامیل خانواده. son هم یعنی her مال خانم. خب این مکالمه هم تموم شد. امیدوارم که برای شما مفید بوده باشه و چیزهایی که تو درس یاد گرفتیم و اینجا یه جور براتون مرور شده باشه و تمرین شده باشه. یادتون نره برای من کامنت بذارین، کانال منو به دوستاتون معرفی بکنید. انتقاد دارین هم تو قسمت کامنت ها برای من بذارین. موفق باشید.